من از جنس پاییزم، عاشق باران، به سان درختی که فارغ می شود از یکایک برگ هایی که روی شاخه هایش سنگینی می کردند، به سان مادری زایمان کرده، دقیقاً برعکس آدم هاست که در سرما رخت می پوشند تا گرم شوند. سرما که می آید درخت سبکبال می شود و همچنین عریان حمام باران می گیرد تا غباری بروبد از این تن تب کرده تابستان. همواره به فکر برگ‌ها، میوه‌ها و تحمل آفتاب سوزان و ساختن سایه برای یک رهگذر. حالش را می‌فهمم. حال درختی که باغبان هم از نگهبانی او دست برداشته. کمی خلوت برای یک درخت هم لازم است تا قدری هم به درون و به ریشه‌های خود بیاندیشد.